الو؟ الو جانان، تو کجایی؟ بیرون دانشگاهم، دارم میرم دنبال آیشه. بگو. اوه باشه، یه کاری کن بعداً برو سراغ آیشه. یه کار مهم باهات دارم، میتونی بیای دیدنم؟ همه چی مرتبه؟ باشه میام الان. باشه، آدرسو برات میفرستم، زود بیا. ممنونم. نورین، چیزی شده که مجبورم کردی بیام اینجا؟ معلومه میخوای چی کار کنی رحیم؟ یعنی چی؟ فریده رو دوست نداری و داری باهاش عروسی میکنی؟ پدرم دوستش داره. انتخاب تو مهم نیست. من دیگه به خودم فکر نمی کنم. تو زندگیم فقط یه بار عاشق جانان شدم. حالا که اون رفته، همه آرزوهای منم باهاش نیست و نابود شد.